به نام خالق هستی. ثروتمندترین مرد بابل، 7 راه علاج یک کیف خالی. شکوه بابل باقی ماند. در گذر سالها شهرتش به عنوان ثروتمندترین شهر دنیا و خزانه‌هایش به عنوان افسانه به گوش ما می‌رسد، ولی بابل از ابتدا آنطور نبود. ثروت بابل نتیجه دانش مردمانش بود. آنها ابتدا آموختند که چگونه ثروتمند شوند. وقتی پادشاه شایسته بابل سارگون پس از شکست دشمنانش ایلامی‌ها به بابل بازگشت، با شرایط وخیمی روبرو شد. صدر اعظم دربار شرایط را اینگونه برای پادشاه شرح می‌دهد: پس از سالها شکوفایی و رونق برای مردم که از طریق ساخت کانال‌های انتقال آب و معابد محکم خدایان با تدبیر شما اعلی حضرت صورت گرفت، اکنون که این کارها به پایان رسیدند، به نظر می رسد که مردم نمی توانند خودشان را تأمین کنند. کارگرها بیکار شدند، بازرگانان شتری ندارند، کشاورزان قادر به فروش محصولاتشان نیستند و مردم پول کافی برای غذا ندارند. ولی آن همه طلایی که ما برای انجام این پیشرفت‌ها خرج کردیم چه شد؟ پادشاه پاسخ داد. صدر اعظم پاسخ داد: فکر کنم که راهش را به سمت عده قلیلی از ثروتمندان شهر پیدا کرده باشد. ثروت با سرعت شیر بزی که از صافی می‌گذرد از انگشتان اکثریت مردم می‌چکیده. حالا که جریان گردش ثروت متوقف شده، اکثر مردمان هیچ راهی برای ادامه درآمدشان ندارند. پادشاه مدتی به فکر فرو رفت و سپس پرسید: چرا باید عده قلیلی قادر باشند که تمام ثروت را از آن خود کنند؟ چون آنها چگونگی به دست آوردن آن را می دانند. صدر اعظم پاسخ داد: و کسی نمی تواند شخصی را به خاطر دانستن راه موفقیت سرزنش کند، همانطور که یک انسان عادل هیچگاه ثروت کسی را که صادقانه آن را جمع آوری کرده از او نمیگیرد تا به افراد ناتوانتر بدهد. پادشاه پاسخ داد: ولی چرا نباید همه مردم یاد بگیرند که چگونه برای خود ثروت جمع کنند و ثروتمند و کامیاب شوند؟ این کار عملی است عالی جناب، ولی چه کسی میتواند به آنها یاد دهد؟ مسلماً کشیش ها نمی توانند، چون آنها چیزی در مورد ثروتزایی نمی دانند. پادشاه پرسید: صدر اعظم، چه کسی در شهر بهتر از همه می داند که چگونه می توان ثروتمند شد؟ صدر اعظم پاسخ داد: سؤال شما خودش پاسخ خودش را می دهد. عالی جناب، چه کسی بیشترین ثروت را در بابل دارا می باشد؟ خوب گفتی صدر اعظم، توانایی من او آرکاد است. او ثروتمندترین مرد بابل است. او را فردا نزد من بیاور. فردای آن روز همانطور که پادشاه دستور داده بود، آرکاد سرافراز و خوشحال پس از 3 سال آزمایش و 10 سال دیگر کار روبروی پادشاه حاضر شد. پادشاه شروع به صحبت کرد: آرکاد، آیا این درست است که تو ثروتمندترین مرد بابل هستی؟ این طور میگویند اعلی حضرت و کسی هم انکارش نکرده. تو چطور اینقدر ثروتمند شدی؟ با استفاده از فرصت‌هایی که برای تمامی اهالی شهر خوبمان فراهم است. تو چیزی برای شروع نداشتی، فقط تصمیم بزرگی برای ثروت، به جز این هیچ. پادشاه ادامه داد: آرکاد، شهر ما در وضعیت ناخوشایندی قرار دارد، زیرا فقط افراد کمی هستند که می‌دانند چگونه ثروت جمع کنند و آن را انحصاری کردند، در حالی که انبوه مردم ما نمی‌توانند که چگونه قسمتی از ثروتی را که به دست می‌آورند نگه دارند. تصمیم من این است که بابل ثروتمندترین شهر دنیا شود. بنابراین باید شهری شود که اکثر مردم آن ثروتمند هستند.
بنابراین ما باید به همه یاد بدهیم که چگونه ثروت جمع‌آوری کنند. به من بگو ارکاد، آیا رازی برای جمع‌آوری ثروت وجود دارد؟ آیا این راز آموزش دادنی است؟ این کار عملی است عالی جناب. مطلبی را که یک شخص می‌داند می‌توان به دیگران نیز آموزش داد. چشمان پادشاه درخشید. ارکاد، تو حرفهایی را میزنی که آرزو داشتم بشنوم. آیا مقدور است که تو این کار را بکنی؟ آیا می شود تو این دانش را در مدرسه به معلمانی بیاموزی تا آنها هم به دیگران بیاموزند، تا زمانی که افراد آموزش دیده اونقدر زیاد شوند تا بتوانند این حقایق را به هر موجود شایسته‌ای در سرزمین من آموزش دهند؟ ارکاد تعظیم کرد و گفت من خدمتگزار حقیر شما هستم عالی جناب. هر دانشی که دارم برای بهبود اوضاع هم نوعانم و شادمانی پادشاهم با خوشحالی در طبق اخلاص میگذارم. اجازه بدهید تا صدر اعظم شایسته شما کلاسی 100 نفره برای من ترتیب دهد و من به آنها 7 عاملی را که کیفم را پرپول کرد آموزش می دهم. 2 هفته بعد مطابق دستور پادشاه 100 نفر انتخاب شده در تالار بزرگ معبد آموزش جمع شدند و در محفل‌های رنگارنگ به صورت نیم دایره نشستند. ارکاد پشت میزی نشسته بود که روی آن چراغ که رایحه‌ای از خود متساطع می کرد غریب و مسرت بخش از خود ساطع می کرد قرار داشت. ثروتمندترین مرد بابل رو ببین. یکی از دانش آموزان به بغل دستی خود سغلمه زد و در گوش او گفت او یکی مثل بقیه ماست. ارکاد شروع کرد. به عنوان فردی مطیع و وظیفه شناس در برابر پادشاهمان، من در خدمت ایشان در برابر شما ایستادم. من زمانی جوانی فقیر بودم که به شدت تصمیم به کسب ثروت گرفتم و چون دانش به دست آوردن آن را به دست آوردم، او از من خواست تا آن را با شما به اشتراک بگذارم. من ساخت آینده خود را در سخت‌ترین شرایط ممکن شروع کردم. هیچ فرصتی نه مثل شما نه مثل هیچ شهروند دیگری در بابل نداشتم. اولین انبار خزانه من یک کیف پول خالی بود. من از تهی بودن بی استفاده آن بیزار بودم. تصمیم گرفتم که آن پر و کامل شود و طلاهای درون آن جلنگ جلنگ صدا دهد. بنابراین به دنبال هر علاجی برای جیب خالی خود گشتم. 7 راه پیدا کردم. اکنون برای شما که در برابرم هستید میخواهم این 7 علاج برای یک کیف خالی را توضیح دهم. همانطور که به همه کسانی که به دنبال ثروت بیشتر بودند پیشنهاد کردم. برای 7 روز هر روز یکی از 7 راه علاج را به شما توضیح می دهم. با دقت به دانشی که با شما به اشتراک می گذارم گوش کنید. مطالب را با من مباحثه کنید. آنها را بین خودتان به بحث بگذارید. درس ها را صادقانه یاد بگیرید تا خودتان نیز دانه های ثروت را در کیف خود پرورش دهید. ابتدا باید هر یک از شما شروع به ساخت آینده خود کند و فقط آن زمان که شایسته شدید آنگاه می توانید این حقایق را به دیگران بیاموزید. من باید با روش‌های ساده به شما بیاموزم که چگونه کیف خود را پر کنید. این اولین گام برای رسیدن به معبد ثروت است و هیچ کس نمیتواند به قله برسد مگر اینکه پایش را روی اولین پله درست بگذارد. الان باید اولین علاج را بررسی کنیم. اولین درمان، شروع به پرپول کردن کیف. ارکاد خطاب به مردی در اندیشه فرو رفته در ردیف دوم اشاره می کند. دوست خوب من، شما در چه زمینه‌ای کار می‌کنی؟ مرد پاسخ داد: من یک کاتب هستم و مطالب را روی لوح‌های گلی حکاکی می‌کنم.
من هم با همین کار اولین سکه هایم را به دست آوردم. بنابراین شما هم شانس ساخت آینده‌ای مثل مال من را دارید. سپس رو به مردی گلگون چهره که کمی جلوتر نشسته بود کرد و گفت شما چطور پول در می آورید؟ مرد پاسخ داد من یک قصاب هستم. من بزهایی را که کشاورزان پروار می کنند از آنها می خرم و می کشم و گوشتشان را به زنان خانه‌دار و چرمشان را به کفاشان می فروشم. چون کار می کنی و پول در می آوری، شما هم فرصت به دست آوردن موفقیتی را که من کسب کردم داری. و بدین گونه ارکاد ادامه داد تا متوجه شود هر کدام از آنها برای امرار معاش چه کاری انجام می دهند. وقتی سؤالهایش از آنها تمام شد گفت شاگردان من، حالا می‌بینیم که تجارت‌ها و کارهای زیادی وجود دارد که مردم از طریق آنها به کسب درآمد می‌پردازند. هر کدام از این راه‌ها رودی از طلا هستند که شخص با انجام آن کار این رود را به سمت کیف خود کج می کند. پس جریانی از سکه های ریز و درشت با توجه به توانایی هایتان به جیب هر یک از شما سرازیر می شود. درست است؟ همه آنها موافقت کردند. ارکاد ادامه داد پس اگر هر یک از شما تصمیم داشته باشد که آینده درخشانی برای خیش بسازد، آیا عاقلانه نیست که آن جریان پول را که به جیبش سرازیر می شود ساماندهی کند؟ باز هم همه موافقت کردند. سپس ارکاد رو به مردی فروتن که خود را تاجر تخم مرغ معرفی کرده بود کرد و گفت اگر شما سبدی انتخاب کنید و هر روز صبح 10 عدد تخم مرغ در آن بگذارید و هر بعد از ظهر 9 عدد تخم مرغ از آن بردارید، در واقع چه اتفاقی می افتد؟ به مرور زمان سرریز می شود. چرا؟ چون هر روز یک تخم مرغ اضافی در آن باقی می ماند. ارکاد رو به کلاس لبخندی زد و گفت آیا اینجا کسی کیف خالی دارد؟ اول همه گیج و مبهوت به هم نگاه می کردند. سپس خندیدند و بعد کیفهایشان را با شوخی تکان دادند. دقیقاً آن چیزی را که به تاجر تخم مرغ پیشنهاد دادم انجام دهید. به ازای هر 10 سکه‌ای که در کیف خود می‌گذارید فقط 9 تای آن را برای خرج کردن در بیاورید. کیف شروع به چاق و چله شدن می کند و موقعی که در حال افزایش وزن است احساس خوبی در قلب شما و اشتیاقی در روح شما ایجاد می کند. به سادگی چیزی که به شما میگویم نخندید. حقیقت همیشه ساده است. به شما گفتم که چگونه آینده‌ام را ساختم. این اولین کار من بود. من نیز یک کیف خالی برداشتم و به آن ناسزا گفتم، زیرا چیزی در آن برای ارضای اهدافم وجود نداشت. ولی وقتی که شروع کردم فقط 9 تا از 10 سکه ای را که درون آن میگذاشتم خرج کنم. شروع به پر شدن کرد. کیف شما هم همین گونه می شود. حالا حقیقتی عجیب را به شما می گویم، چیزی که دلیلش را نمی دانم. وقتی که این کار را شروع کردم هیچگاه معاشم نسبت به قبل سخت‌تر نشد. حتی نسبت به قبل سکه ها خیلی راحت تر به سمت من می آمدند. حتی این یکی از قوانین خدایان است که طلا به سمت کسی که مقداری از درآمدش را نگه می دارد و خرج نمی کند راحت تر می آید و همچنین طلا از ورود به یک کیف خالی خودداری می کند. شما بیشتر کدام را می پسندید؟ آیا آرزوهای روزانه شما این هاست؟ جواهرات، زرق و برق، جامه و لباس، غذای بیشتر، چیزهایی که زود می روند و فراموش می شوند. یا آرزوی دارایی‌های اساسی را دارید مثل طلا، زمین، گله، مال و تجاره و سرمایه گذاری‌های درآمدزا، سکه هایی که اول از کیف خود در می آورید 9/10 درآمد گروه اول را برای شما به ارمغان می آورند و سکه هایی را که در کیف خود باقی می گذارید 1/10 درآمد گروه دوم را به شما تقدیم می کند. شاگردانم،
این اولین درمانی بود که من برای کیف خالیم پیدا کردم که از هر 10 سکه‌ای که در می آورم 9 تا را خرج کنم. این را بین خودتان به مباحثه بگذارید. هر کسی که ثابت کرد که این درمان غلط است، فردا که دوباره همدیگر را دیدیم به من بگوید. علاج دوم، کنترل کردن هزینه ها. برخی از شما شاگردانم این را از من پرسیدید: چطور شخصی می تواند 1/10 از همه درآمدش را در کیف باقی بگذارد، در حالی که همه درآمدش هم کفاف مخارج ضروریش را نمی دهد؟ ارکاد روز دوم نظر دانش آموزان را به این مطلب جلب کرد. دیروز چند نفر از شماها کیف خالی همراه داشتید؟ کلاس پاسخ داد: همه ما. با اینکه هر یک از شما درآمد متفاوتی دارید و یکی کمتر و یکی بیشتر پول در می آورد و برخی خانواده های بزرگتری برای تأمین کردن دارید، ولی همه شما به طور یکسان کیفتان خالی بود. حالا حقیقتی عجیب را در مورد انسان و فرزندانش به شما می گویم. به آن این است: آن چیزی که هر یک از ما آن را مخارج ضروری می نامیم همیشه رشد می کند و خود را به سطح میزان درآمد ما می رساند تا وقتی که معترضانه جلویش بایستیم. مخارج ضروری را با آرزوهایتان در نیامیزید. هر یک از شما به همراه خانواده های خوبتان آرزوهایی دارید که هزینه این آرزوها فراتر از درآمد شماست. بنابراین شما آرزوهایتان را تا جایی که درآمدتان بکشد برآورده می کنید و باز هم تعداد زیادی آرزوی برآورده نشده باقی می ماند. همه انسان‌ها آرزوهایی را به دوش می‌کشند که بیشتر از حد تواناییشان برای برآورده ساختن است. من چون ثروتم اجازه می‌دهد آیا قادرم هر آرزویی را برآورده کنم؟ این یک تفکر غلط است. در زمان من محدودیت وجود دارد. در مسافتی که می‌توانم تا آن مسافرت کنم محدودیت وجود دارد. در توانایی جسمانی من محدودیت وجود دارد و نیز در امیالی که من ممکن است از آنها لذت ببرم محدودیت وجود دارد. به شما میگویم همونطور که علفهای هرز هر جای زمین که کشاورز برای ریشه های آنها جایی بگذارد میرویند، به همان راحتی هم آرزوها هر جا که امکانی برای برآورده شدنشان بیابند در انسان میرویند. آرزوهای شما انبوهند، ولی آنهایی که شما بتوانید برآوردهشان سازید قلیلند. متفکرانه در عادات زندگی خود تأمل کنید. در این باره همیشه مخارج مشخص قبول شده‌ای وجود دارد که می شود عاقلانه آنها را تقلیل داد یا حذف کرد. بگذارید شعار شما این باشد که از 100% ارزش واقعی چیزی که برای آن پول می پردازید بهره مند شوید. پس هر چیزی را که برای داشتنش حاضرید پول بپردازید جایی یادداشت کنید. آنهایی را که ضروری هستند پیدا کنید و نیز آنهایی را که ضروری نیستند ولی با هزینه کردن 9/10 درآمدتان به دست می آیند پیدا کنید. اینها را خط بزنید و جز گروه بزرگ و انبوه آرزوهایی قرار دهید که باید غیر لذت بخش باشند و ارزش تأسف خوردن نداشته باشند. سپس مخارج ضروری را بودجه بندی کنید. به 1/10 پسنداز که در حال تقویت کیف شماست دست نزنید. بگذارید این بزرگترین آرزوی شما برای برآورده شدن باشد. روی بودجه بندی خود کار کنید و آن را تنظیم نگه دارید تا کمکتان کند. بگذارید این کار اولین کمک به کیف در حال پر شدن شما باشد. در این زمان یکی از شاگردان که ردای قرمز و جواهر دوز
شده بر تن داشت برخاست و گفت من یک انسان آزاد هستم. من معتقدم این حق من است که از چیزهای لذت بخش زندگی استفاده کنم. بنابراین تن به بردگی یک بودجه نمی دهم تا برایم تعیین کند که چقدر خرج کنم و برای چه. احساس می کنم که این کار لذت را از زندگی من می گیرد و احساس می کنم فقط یک کمی از یک خر بارکش که باید گاری را به دوش خود حمل کند بیشتر هستم. ارکاد به او پاسخ داد دوست من، چه کسی بودجه را مشخص می کند؟ فرد معترض پاسخ داد من آن را برای خودم تعیین می کنم. در آن صورت آیا خر بارکشی که مخارجش را بودجه بندی می کند آیا از قبل آن خود را صاحب جواهر و فرش و شمش های طلا می کند؟ نه، او خود را صاحب یونجه و گندم و ذخیره آب برای سفر بیابانی می کند. هدف بودجه بندی کمک به تقویت کیف شماست. هدفش کمک به شما در داشتن چیزهای ضروری و پس از آن دستیابی به آرزوهای دیگر تا حد ممکن است. هدفش کمک به شما در شناخت آرزوهای ارزشمند و تفکیک آنها از امیال زودگذر است. مانند چراغی روشن در غاری تاریک، بودجه بندی نشتی‌های کیفتان را به شما نشان می‌دهد و به شما کمک می‌کند تا جلوی آنها را بگیرید و هزینه‌ها را برای رسیدن به اهداف مشخص و دستیافتنی کنترل کنید. و این دومین علاج برای کیف خالی است. برای درآمدها و هزینه‌های خود برنامه ریزی کنید تا بدون استفاده از بیش از 9/10 درآمدتان هم پول برای نیازهای اساسی داشته باشید، هم برای تفریحات و هم برای برآورده کردن آرزوهای ارزشمند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.